بشین سر جات پسر جون، بشین سر جات، یه لقمه نون در آرد بزنه بچه ها بخورم. دوستان پر کنم، ظلم و ظالم و واگذار کن به خدا. این چیه؟ دیالیز مامان که دیگه جواب نمیدنم، واگذار کن به خدا. پول کلیه‌ای که باید بخریم نجاتش بدیم زنده نگهش داریم، من واگذار بکن به خدا آقا کریم بوستان. خانومای نازنین من سلام بابا جون، چطوری؟ چی داری میکشی بابا؟ دارم اون حوض رو میکشم. آها بایی کرد ببینم بابا مایش هم میکشی؟ چه رنگی؟ ماهی قرمز دیگه. آها درسته، بارکه بابا جان، هنوزم سر همه حرف خود دستی؟ بله، میخوام راننده کامیون بشم. باش تو هم برو راننده کامیون بشو. سلام آقا جون. سلام آقا جون. دست شما درد نکنه. بستنیه. واسه ستاره توپل بریز. تشم. بقیه کوشن. هاش خانم دیالیز داشت. امروز چهارشنبه است اما... داداشت چی میگه؟ میگه هرچی خدا بخواد. خدا که بله، اما داداشت که دکتره و بنده خداست چی میگه؟ میگن دیالیز جواب نمیده، باید دنبال کلیه باشیم برش. برو 53 تو جواب سر کنم قدسی برد. Yeah, man.
گفتی راچی؟ همه هست باکرم محمد آقا این فاکتورایی که من آقا کردیم بستان. سلام آقا جون چطوری؟ بهش بگو ببین قیمت پرتقال من در میارم، قیمت موزم من در میارم، قیمت سیب من در میارم، واسه من قیمت نذاره. خوشش شما برو به کارت برس. ازوله دستت خطا بده، میگن نونه حاج بدری خطا بوده که یه لات بی سر و پا رو نون داده، حاج بدری دستش رو سرت بوده که آدم بسازه، وصیت کرده سپردادت به من که آدم بسازم. اونی که من و آقا میخواییم بسازیم چاقو برازنده دستش نیست. من کلو بردارم بسا باشم، بلو کریم بوستان خوردم، خوردم یا نخوردم خودم آلودشم، تهمت من آلودشم، راست من آلودشم. ده نمیخوام خونه بادم آلوده بشن. ده تو حالیت نیست خونه بادمی؟ حالیت نیست؟ حالیت نیست میخوام با جناغم بشی که سرت از همه سر و بالاتر باشه. از این به بعد ببینم یا بشنوم واس خاطر من یا واس خاطر هر کس و ناکس دیگه ای صدات صدات از یه ماهی بالاتر رفته، خودم دستتو میشکنم که هیچ غریبه ای پیدا نشه بگه دست پسر حاج بدری رو شکوندم. ادب کن حنیف، نکنی از چشم افتادی. منو گوش بازه بازه نشنیدم بگی چشم چشم داشت چشمت بی بلا. حالا یه بار تو آجرت ادای آقاتو در نیار، بوبرنگی از بابات تو وجودت نیست. من عصبانی به شو نیستم آقا کریم بوستان. درست به شو هم نیستی، نون حروم که از گلود رفت پایین دیگه به بیاری عادت کردی. نیومدم قرض بگیرم، اومدم یه سر سوزن از حقم رو بگیرم که بشه کلیه واسه زنم. خاله چطوره؟ خاله؟ تو کلیه نداشته باشی چطوری؟ خوبی؟ کلمه خاله
15 ساله برام آکبند مونده، نه گفتم نه شنیدم. اسمش هرچی که هست، مبلغ بگید چک بنویسم. چقدر؟ مزنه دستم نیست. خیلی خوب، من مینویسم، اگه کم شد خبر بدید بیشترش کنم. فقط حرف و سخنهای 15 سال تمومه دیگه. آره. آها، پس قضیه اینجوریه. آب نمود قیچه دی دست بچه. آره، این کلیه میشه واسه خاله. زبون شما هم تهمت از رو من برمیداره. زبون من تهمت رو برداره که تهمت به خودم میخوره. نمیگم 15 ساله به خاطر خیانت در امانت به سر بدی رو دارم سرکوف میزنم؟ نزدید. خدا میدونه، تو خودت هم خوب میدونی. بابای من اهل قسم نبود، اهل دوزی از شریکش هم نبود. شریک چیه؟ پاره تن هم دیگه بودیم. این چکو بگیرید، این حرف و سخن رو تموم کنید، به زنتون برسید. مدعی چقدر پولی؟ 200 میلیون. 200 میلیون بنویسم کافیه؟ 200 میلیون 15 سال پیش. پس اسکنتشون خواهی؟ حجره اینه که حقا نمیخوام. تو همین میدون. تو همین میدون که بری خرابم کنی؟ آره؟ آره، تو همین میدون. مگه تو خرابم نکردی؟ پادو و شاگرد بابات معرفی نکردی؟ دردت اینه که شاگرد بابای من بودی؟ آره؟ دردم اینه که داداش بودی، این برادر. با جناب بودیم، این برادر. شریک بودیم، این برادر. فقط در یه چیز از هم دیگه جدا بودیم، اونم ناموس بود. من و بابا تو دایی توکلت چاقو رو گذاشتیم زمین که آدم شیم، زن بگیریم، بچه دار شیم، بچه‌مون مثل آدم بزرگ شن. بابات پشت گوشش میدید، تو رو آدمی که امروز هستی نمیدید. نمیدید، نه. زنمون خواهر بودن، ازدواج که کردیم هم جاری شدن، خواهرتر شدن. کار کردم نگرفتم که بتونم 3 دنگ این حجره رو بخرم. اون موقع قیمتش چند بود؟ الان قیمتش بالا کشیدی، نذاشتی بخرم. یه طرف مرده خور و جیوه خورم هم کردی. پونزه سال از مرگ این حاجی میگذره. حاج بعدی 15 سال میگذره. چقدر طول کشید تا تونستی به 5 تا حجره برسی؟ ساختمون سازی پشت چی کار نمی کنی؟ بخیل لعنت بر پشت هم انداز و زیر رو کن لعنت. آقا کریم بوستان، این حرفا، این ادعاها، این دعواها بوی ناگرفته. 15 ساله 2 تا سنگ قبر برای آقام و مادرم عوض کردم، ولی این حرفا تمومی نداره. خیلی خوب، خیلی خوب، برات حجره میگیرم، ولی نه تو این میدون. تو هم این تهمت از رو من بردار. درد داره نه؟ درد داره آدم 50-50 نگاه کنن بگن کریم بوستان راست میگه، راست نمیگه. اگه راست بگه این درد واسه همیشه واسات بسته. بزن بالا کرکره رو. گفتم بزن بالا.
بگیر این چک و خاله رو نجات بده. نجاتی که تو بابتش گرو کشی کنی واسه عمت خوبه. تو هم گرو کشی. آراز و لیلا خاطر خواهیشون جدید نیست، میخوانم دیگر رو. لیلا بیشتر نخواد، کمتر نمیخواد. از حنیف بپرس، بپرس چند تا خواستگار رو رد کردی که حتی پاشون به خونه دارشش نرسیده. چون خاطر خواه آرازه. لیلا اگه میگه نه، به خاطر نون و نمک توه، به خاطر اون یه لقمه نونیه که بهش دادی بزرگ شده، چون گرایی توه. من خودم شاهد بودم که بابا دل یاد میداد به بزرگتر از خودت تو نگی. کاش اونایی که شاهد نبودن این بیادبی تو پای اون خدا بیامرز نذارن. اسم تو و لیلا رو زبون به خیره. همیشه فکر کردم چاباش نمیذاره این خیر سر سامون بگیره. همینجوری درباره خانه‌داشتم هم قضاوت میکنید دیگه. اگه پولی برده، اگه، پس جلوی زندگی من با لیلا هم گرفته. پول که برده، گفتید برسونمتون، نمیگفتینم رو جفت چشام میرسوندمتون، ولی فکر نمیکردم بدگویی از خانداداشم قرارمونه. گفتم برسونیم چون میخوام باهات حرف بزنم. بسر جون، من اون داداشتو فراموش کن. لیلا میخوادت. مگه تا حالا کسی از خودش شنیده بگه نمیخواد؟ تو چه بگی؟ لیلا. من میگه آراز. پس مبارکه. در عوضش. در عوضش؟ خوشبختش کن. حسن جون، تو یتیم بدبین، خوشبختی و سعادتت وظیفه یه که روی این شونه های منه. Let's go.
آراز با کریم بوستان رفت. سفره رو تو اتاق الفت پهن کنین، حرف دارن. چشم. بخو دختر، بار بونت برن. دست درد نکنم آتش. خواهش میکنم. این الفت خانوم غمش بود که خدا بهمون دختر نداده. یادت الفت؟ بله آقا. حالا ببین، دو تا دختر داری عین دسته گل. سه تا دختر داری عین دسته گل. اینم چهارم. بگو راست میگم. ماشالله ماشالله. خوبون دو دختر برم خانوم خانوم. بله بفرم. خب خب بگذاریم. تا دور دست من بود خونواده رو با جون و دل رو گردم کشوندم بالا. وقتی هم که از دور افتادم از اصل نیفتادم. اگه افتاده بودم پارچه بدنومی می نوشتم پهن می کردم تو میدون واسه مردم. این الفت خانوم ستون این خونه است. پسر عزیزم ستار امید این خونه است. دختر کوچولو نوه عزیزم و عروسم و دخترم هم عطربوی این خونه. کم داشتیم، کم خوردیم، گرد خوابیدیم، اما هنوز که هنوزه رو پاییم. چرا؟ چون خونواده ایم. قبلمونم معلومه. ذات خونواده بودن صبر و تحمله، شکیبایی و صبر و تحمله. بله، چشم گفتن کوچیکتر به بزرگتر. دلم میخواد امشب یه چشم از دهن این لیلا خانوم بشنفم این قن که تو دهن آب میشه بگه چشم و خلاص. من کریم بوستان خود توقعی هم توقع دارم وقتی برای بچه ها جون میذارم، نمیخوام اونا جون بذارن، دور از جونشون، ولی حداقل هر چند وقت یه دفعه اگه من یه چیزی خواستم یه چیزی گفتم بگن چشم. من این چشم گفتن تو لیلا لازم دارم. من امروز با چاوش حرف زدم، نیم ساعت بعدش هم با آراز حرف زدم.
تومنی 2000 با هم پر دارن. با چاوش؟ حرف چی؟ حرف حق؟ یه ارزن از حقم که بشه کلیه واسه الفت. شما رفتی پیش چاوش که سند بیار، مدرک بیار که 5000 از من عاقل تر. قبوله، ولی شما رفتی پیش چاوش. بابا جان من، اگه رفتم گدایی جایی اون وقت به توپ به من. حالا من کلیه میخوام چیکار کنم؟ بزنم تو سرم. چرا بزنی تو سره؟ بابا جون من، کلیه میخوای بزنی سر جاش؟ داد؟ داد چیه؟ چاوش باید چند میلیارد بده. اینجوری بپرس، چند میلیارد داد؟ آروم در زد تا بچه ترسید. پس 5000 عاقل تری. حالا خب بگو به تابشون. عاقل تر نیستم، ولی شما همه تون میدونین که سارا میتونه کلیهشو بده به مامان. بابا جون، جان من، من آخه عروس 30 سالم ناقص کنم که چی بشه؟ سن 60 سالم بشه 70 سال. خب میخوام نشه بچه جون. خب بگو که راضی سارا. خب بله من جواب ندارم برای پدر مادرت که رو جهیزیه دخترشون یه کلیه‌ام بوده. به کسی چه مربوطه؟ پاشو پاشو بریم، موقع خوابت ببخش من بچه رو بخوابونم. چرا؟ مربوطه، یعنی زن تو شد دیگه بابا ننه بوق بزنم برای جلو؟ نه من جواب ندارم واسه شون. خاک بریزی نو این پیشنهاد. منم شرایط دادن کلیه‌مو دارم. بدبختی من اینه که عروسم و دخترم شرایطشو دارن اما من و پسرم نداریم. خوشبختی اینه که من شرایطشو دارم. دختر جون بزرگت نکردم که الان کلیت در نرم. دارم به مادرم میدم. جونت سلامت مادر جون. بابات راست میگه. خاک بریز لیلا جون. چرا مامان؟ چرا بابا خاک بریزم؟ مامان کلیه میخواد، چرا نباید بهش بدم؟ پس فردا خواستی یه شکم بذار. مادر نداشته باشم بچه میخوام چیکار؟ زبونتو گاز بگی دختر، مادر نداشته باشم چیه؟ الان باید از واقعیت ها حرف بزنیم. جواب مردم چی بدیم مادر؟ چه اهمیتی داره مردم چی میگن؟ خیلی هم اهمیت داره. من همیشه نگران حرف مردمم. کیه که نباشه، کی از آبرو بدش میاد. نه که واسه حرف مردم زندگی کنم، ولی حرف مردم اثر داره. پول چاوشو نگرفتم چون میخواست من به زبون بیام که حق با من نبوده این همه سال. بعد همه جا بگن دیدی کریم بوستان دروغ میگفت و به ما تهمت میزد. بله واسه همین قبول نکردم الفت جان، گفتم نه. اما به آراز گفتم آره. دعوای من و چاوش کی پاش به خاطر قایی تو و آراز باز شده؟ خدا شاهده نمیدونم، الان فهمیدم. لیلا یه تکلیفی میخوام گردنت بذارم. زن آراز میشی چون میخوایش، زن آراز میشی چون من مدیون روح بابای خدا بیامرزت نباشم، فهمیدی؟ مرد میخوام یا زن میخوام تو این اتاق الان رو حرف من حرف بزنه. تموم شد رفت. بوی خوشی به دماغم نمیرسه آقا. برسه الفت جان، برسه. من اون گروکشی که چاوش میگه نیستم. لیلا بچمه، آراز بچه بدریه. من دست این دوتا رو تو دست هم نذارم، فردای روز قیامت جواب باباشونو کی بدم؟ بگم تو اونه برادر از برادر گرفتن؟ عروسم 30 سالشه، یه بچه 6 ساله داره. لیلا 31 سالشه هنون داره خواستگار رد میکنه. چرا؟ چون کسی نشسته به دلم. آراز نشسته بابا جون، آراز به دلت نشسته. کاری که تو میکنی یا مراعات منی ظلم به منه. بزرگت کردم به خاطر خدا، به خاطر دلم، نه داغ بذارم تو باغ چاوش. گناه کرد در بلخ آهنگری، به ششتر زدن گردن مستگری. یعنی من اینقدر چشمم بسته است به همه چی؟ لیلا خوب گوش کن، آراز میخوادت،
اگه میخوایش بسم الله، من پشت این وصلتم، به جان ستار. پس بعد دعواتونو با چاوش تموم کنی. هنوز نه به باره نه به داره، چاوش شناس شدی. دمت گرم لیله خانم. بیرفت میگی ربطش اینه که هر دعوا و حرفی دودش میره تو چشم لیلا و زندگیش. ما دعوا نداری؟ پس یعنی گذشتی؟ واگذار کردم به خدا. آیدید چی بوده تو این 15 سال واگذار کردنت؟ آقا جو، پس یهو شما منکر خدا شو؟ کی من؟ من دارم میگم. نگو، هیچی نگو، هیچی هیچی نگه. من میگم کدومتون آرازو ببینید یاد چاوش و حقی که میگیم پایمال شده ازتون نمیافتین. جون بابا کریم بوستان کدومتون؟ من اولیشم. دومیش من نیستم. دلخورم نکن ساتور. نیستم، به والله نیستم. هر کی تو بازی چاوش باشه من باش تو جنگم. من وسط این جنگ چیکار کنم؟ من این پولو ندیدم، از شما هم دروغ ندیدم و نشنیدم تا حالا بابا بوستم. شما میگین حقم، مامان الفت میگه حقی، داداش ستار میگه حقی، از اون طرف آبجی عاطفه آراز میگه حق نیستین، داداش حنیفم میگه نیستین، چاوش میگه نیستین. منو میخواییم وسط این بلبشو بفرستین؟ این چه تکلیفیه که روی دوش من میذاریم بابا؟ بله، با اجازتون آرازو میخوام. تا الان سر بلند نکردم جز احترام به چاوش. شما هم که خونوادم این، همیشه دوست هم داشتین. حالا پاروده نظرم کدوم طرف رو داشته باشم؟ زن آراز بشم و کلن یه طرف از دست بدم؟ آراز بیا توی این خونه یه تیکه از دهن داداش ستار در بیاد، یه نگاه حسرت از شما بزنه بیرون بابا، یه آه مامان الفت شنیده بشه، آراز وای میسه نگاه میکنه یا پشت داداشش در میاد؟ در میاد، دعوا شروع میشه، احترام از بین میره. نمیره. سند آورد، مدرک آورد که 5000 عقلش بیشتر از ما میرسه. بله. ولی آبجی اگه راضیشون کنه و حق و به حق دار بدن، اون وقت میشه همون چیزی که چاوش گفت، گروکشی میشه. چای سرد شده، میرم یه سری دیگه بیارم. دست درد نکن. من به آراز گفتم پنجشنبه با خیال راحت بیان واسه خواستگاری. با خیال راحت. خب اون وقت بی مشورت لیلا؟ میخوادش حاج خانوم الفت، اجازه نمیخواست. بله، ولی از حقتون بگذری. به والله نمیگذرم مامان. آقا کریم بوستان، چوب تو میخورم، نوکری تو میکنم، ولی اگر شما هم بگذری من نمیگذرم. این زندگی که مادرم لایقشه، پدرم لایقشه، زنم لایقشه، ما لنگ خرج شب عید و کرایه خونه ایم به خاطر اینکه پولمون تو جیب یکی دیگه است. اگه نداشتیم میگفتیم خیلی خوب نداریم، روزیمون همینقدر مقدره، ولی داریم و باید بریم از جیب اون لعنتی بکشیمش بیرون. لیلا رو وسیله نکن. آقا کریم، چش منی، نوکرت هم هستم، ولی من از حقت نمیگذرم. از حقم نمیگذرم. سب کابینا، کجا میری؟ کجا؟ قرآن دیشب خواب با بابام ندیدم. خواب دیدم خدا بیامرز تشنه و لنگون لنگون داره میاد سمت آبجی. تا آرازو میخواد آرازتاش سره این وسط بدی که کم بیاره که این وصلت شکل بگیره. پس مرافر رو بخوابونی، این تاج سر رو دومات کن. دعوا تمومه، دستخط پیدا شده. تنها میمانه